الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 12 ابتدایش را خداوند متعال رزق و روزی تمامی مخلوقات رو بر ذمه خود گرفته. ای علی ما یدب فی الارض، هر جنبنده ای که بر روی زمین میگردد رزقش نزد الله جل شانه است. بعد از اون خداوند متعال ذکر خلقت زمین و آسمان را در 6 روز بیان کرد. می توانست که در لفظ کن همه چیزها رو به وجود بیارد، اذا اراد لشیء یقول له کن فیکون، اما این سلسله 6 روز را به خاطر این بیان کرده که درسی باشد برای ما که در کارها عجلت نکنید و کارهایی که میکنید آن را به احسن و عملا انجام بدید. اکثر و عملا نیست که یکی زیاد عمل بکنه، زیاد کار بکند، نه، احسن و عملا، عمل را با اتقان بکنید و درست بکنید و عجله نکنید. باز هم خداوند متعال اعلان مقابله با مشرکین که الله جل شانه در اینجا میفرماید فأتوا بعشر صور مثله. در جزء اول خداوند متعال ازشون یک سوره رو خواسته بود، فأتوا بسوره مثله، اینجا 10 سوره رو، و در جای دیگر خداوند متعال فرموده علی ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله. هیچ وقت اینا نمیتونن یا مثل این قرآن بیارن یا به 10 سوره بیارن یا یک سوره بیارن، لا یأتون بمثله. الله میفرماید ولن تفعلوا، میتوانید این کنتم صادقین این کار رو بکنید، ولی نمیتونن این کار رو بکنن. واقعات تعدادی از انبیا علیهم السلام اینجا ذکر شده به خاطر تثبیت و استقامت مؤمنان و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. 7 از انبیا را اینجا در این جز ذکر کردن. خداوند متعال نوح علیه السلام، هود علیه السلام، صالح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، لوط علیه السلام و شعیب علیه السلام. در انتهای جزء 12 و ابتدای جزء 13 ذکر تفصیلی قصه یوسف علیه السلام که احسن القصص این را ذکر کرد. نوح علیه السلام تقریبا 950 سال قوم را وعظ کرد، نصیحت کرد، دعوت داد، نشد. هرچی برایشون میگفت نمیشد. الله جل شانه برایش فرمود که گوش نمیکنن، قبول نمیکنن. واصنع الفلک باعیننا و وحی، شما کشتی را بسازید. کشتی را میساختن، مسخره میکردن، طعن میکردن، لعن میکردن، میزدن، حتی تا بیهوشی نوح علیه السلام رو میزدن. خداوند متعال این حالات رو میدید. حتی پسرش هم ایمان نیاورد، یکی از پسرش کنعان. الله میفرماید که ففتحنا ابواب السماء، من دروازه های آسمان را باز کردم و بارش را نازل کردم به ماء منهمر. انا لما طغى الماء حملناكم في الجاریه. آبهای اومد، زمین، چشمه ها و از آسمان بارش، و طوری آبها زیاد شدن که کل دنیا رو گرفت. و برای پسرش گفت که یا بنی ارکب معنا. ببینید حالا اینجا جوانان امروز ما در عقل و در ذهنشون این جمله رو نگه دارن. زمانی که وحی میاد، قرآن صحبت میکند، الله میگوید، اینجا صدا کرد یا بنی ارکب معنا، ای پسر من با ما سوار شو. عقل اون چی گفت؟ جوان بود، مثل عقل امروزی ها. ساوی الى جبل یعصمنی من الماء، مرکوب بلند میشم و من نجات میشم. و پیغمبر خدا باز برایش گفت لا عاصم اليوم من امر ربی، امروز عصمت نیست، امروز نجات نیست. ای پسر من گوش کن. قبول نکرد وحی را، عقل خود را جلو کرد. و حال بینهم الموج فکان من المغرقین. خدا در امواج این رو غرق کرد و تمام کرد با کفار. حتی زنش. چرا این کار رو خداوند متعال کرد؟ که برای انسانان نشان بدهد که کسی که عقل خود را با وحی خدا می جنگاند، خدا او را غرق می کند و در ظلمات همیشه می ماند. و الله فرمود انه لیس من اهلک، این اهل تو نیست. چرا که هر کسی که متقی باشد، پرهیزگار و مؤمن باشد، اون اهل انبیا است. و بعد از اون الله جل شانه قوم هود را که سرکشی میکردن، و الی عاد اخاهم هودا قال یا قوم اعبدوا الله، گفت ای قوم من الله رو بندگی بکنید، از شرک باز آیید. قبول نکردن. فاهلكوا بریح صرصر عاتیه، خدا اینها را متوا کرد. بعد از اون صالح علیه السلام آمد و الی ثمود اخاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله، همون کلمات توحید که تمام انبیا ذکر میکنن، باز گفتن که ای قوم من عبادت خدا رو بکنید. خواستهشان شطور حامله بود که از صخره بیرون بشه، خدا اون را بیرون کرد
10 ماه بچه داشت، بچه به دنیا آمد، شیر داد برای این قوم سرکش فعقروها، کشتن و زخمی کردن، بعد شهید کردن، این ناقه رو از بین بردن و بعد خداوند متعال اینها رو به 3 قسم عذاب بر سرشان نازل کرد و اینها رو ذلیل کردن و خدا خارشون کرد. بعد از اون خداوند متعال ابراهیم علیه السلام با نمرود مقابله، مناظره، دعوت، هجرت کرد، سختی ها رو قبول کرد، هر چی کرد قبول نکرد، تا اینکه به خاطر تسلی ابراهیم علیه السلام خداوند متعال فرشته ها رو فرستاد و خوشخبری فرزند رو برایش داد در حال پیری. عده‌ای میگویند که 120 سال عمر داشت در این وقت. خداوند متعال پسری برایش داد که اسمش گفت اسحاق است، ملائکه برایش گفت، فرشته ها گفتند و بعد گفت که اسحاق را خدا پسری میدهد که یعقوب علیه السلام است که اون بعد پدر یوسف علیه السلام است. لوط علیه السلام با قوم خود که قوم لواطتکار بودن، قمارباز بودن، هر کاری که به جلوشون می اومد اون اشتباهات رو انا میکردن و فرشته های آسمان رو به تنگ آوردن. فرشته ها رو فرستاد و اینها تمایل به اونها کردن که این جوانای خوبی آمده به طرف ما، باید هؤلاء بناتی هن اطهر لکم. پیغمبر براش فرمود این کار رو نکنید، این دخترها اینجا هستن، اینا رو بگیرید، نکنید از این لواطت باز آیید، ولی قبول نکردن. خلاصه این که خداوند متعال اینا رو تباه کرد و از بین برد، زمین رو بلند کرد. فجعلنا عالیها سافلها و امطرنا علیها حجارة من سجیل منضود مسومة عند ربک. و بعد خداوند متعال زن او را واحله اسم داشت، انه مصیبها ما اصابهم. حالتی که بر قوم آمد بر اینم آمد، خدا این را تباه کرد. همچنان زن قوم نوح علیه السلام، زن نوح علیه السلام که واحله نام داشت، اون را هم خدا همینطوری وقیل ادخلوا النار مع الداخلین، اینا را خداوند متعال و جهنمیا در جهنم داخل کرد. پدر ابراهیم، پسر نوح، کنعان، چون از اهل خاندان نبوت خدا اینها رو بیرون کرد و اهل نبودن، نجات در حسب و نسب نیست، نجات در این است که انسان بعد اعمال صالحه و خدا رو راضی بکنه. قوم شعیب علیه السلام اومد و الی مدین اخاهم شعیبا قال یا قوم اعبدوا الله، همون صدا رو قوم شعیب هم کرد، نصیحت کرد ولا تنقصوا المکیال والمیزان. خداوند متعال اینها رو با صدای مهیب هلاک کرد و تباهشان کرد. امر استقامت شد، فاستقم کما امرت ای پیغمبر و کلا نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک. این قصه رو من میکنم به خاطر تثبیت قلب تو. بعد از این خداوند متعال به خاطر تسلی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و مقداری از مشترکاتی که با یوسف علیه السلام داشت، خدا احسن القصص قصه یوسف علیه السلام رو اینجا نازل فرمود برای تسلی رسول اکرم که این عبرت و نصیحت، سیرت یوسف، صبر و استقامت، ثبات، زهد، تقوا، حکومتداری، تدابیر، اینا همه رو اینجا ذکر کردن. این یک درسی بود برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. بعد یوسف علیه السلام رو در چاه انداختن و اراده قتل او را کردن، فروختن تا برده باشد و همچنان ثابت قدم ماند تا اینکه مظلوم منصور است. انسان مظلوم یاری می شود ولو اینکه سالها بگذرد، خدا او را معزز و سربلند می کند. کتمان سر در اینجا یک درس خاصی است در سوره یوسف که باید اسرار رو نگه داشت که یا بنی لا تقصص رؤیاک، پسر من این قصه رو بیان نکن که اینا حسد میکنن و نباید در بین عدل فرزندان نباید بی عدالتی اختیار شود، بعد این منجر به قتل می شود، به حسد می شود، به این مشکلات می شود. این درسی بوده و گاهی وقت این بلا طولانی می شود برای اینکه عطا رو خدا بزرگ بدهد. می فرماید لا يأتي التمكين لا يأتي إلا بعد الامتحان والابتلاء. تمكين میاد ولی بعد از امتحان و ابتلاء. قد يطول البلاء ليعظم العطاء. و تبرئه از تهمت که خود را تبرئه بکنه، چون پیغمبر بوده. ما بال النسوة اللاتی قطعن ایدیهن، به ملک گفت شما دون بپرسید زمانی که یوسف علیه السلام رو خواستن، گفت بپرسید چرا این تهمت رو بر سر من زدن، اونایی که قطعن ایدیهن. بعد از اون اینها رو خداوند متعال ثابت کرد که یوسف علیه السلام بری هست. انه من یتقی و یصبر فان الله لا یضیع اجر المحسنین. برادران اعتراف کردند تالله لقد آثرك الله علينا، تحقیق رؤیا و اهمیت دعا. رب قد آتیتنی من الملك وعلمتنی من تعویل الاحادیث فاطر السماوات والارض توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. این انسان محسن و انسان مؤمن این نشانش می باشد که باید این اعمال رو انجام بدهد. خدا به ما توفیق عمل نصیب بکند و یاریمان بکند تا مثل انبیا و بر نقش قدم اونها زندگی کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.